دوستان، امیدوارم که حالتون توپ به توپ باشه و هر جای دنیا که هستید لباتون خندون باشه. من امیرم و خیلی خوش اومدید به کانال من. امروز اومدم به یکی از مناطق زیبای جنوب تهران و میخوام ببرمتون به اروپایی ترین میدون تهران. مقصد من میدون حسن آباد تهرانه یا میدون 8 گنبد و الان توی ضلع شمالی میدون حسن آباد هستم که خیابون حافظ هست و اینجا بورس مبلمان و لوازم اداری هست و خیلی زود میخوام ببرمتون به داخل میدون حسن آباد و قسمت مختلفش رو بهتون نشون بدم. خب قبل از اینکه به ادامه ویدیو بپردازیم ممنون میشم که اگر به این سبک از ویدیوهای من علاقه‌مند هستید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و در انتها اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک فراموش نشه و با من همراه باشید که به ادامه ویدیو بپردازیم. خب یه نمایی از میدون حسن آباد رو داریم میبینیم و 4 تا ساختمون در پیرامون این میدون قرار گرفته و 8 تا گنبد بر فراز اونا دیده میشه که منحنی شکل و قرینه هستن. ساختمونای 4 طرفه این میدون حسن آباد کار یک ارمنی به نام قلیش باقلیان بوده و از معمار برجسته ارمنی لئون تادوسیان هم به عنوان مهندس محاسب یا نقشه‌کش استفاده کرده و گنبدهای مدوره دور میدون هم اثر استاد اکبر نکوبخت هست و که با استاد اکبر خواهرزاده هم شهرت داشته. این سمت تهران واقعا شلوغه و اگر حواستون نباشه خدای نکرده اتفاقات خیلی بدی ممکن براتون پیش بیاد. خیلی اگر اومدید به این منطقه حواستون به موتوریا و ماشینا باشه که خب خیلی بی احتیاط میان معمولا و موتورها از 2 سمت میان. خب خیلی جالب هر جای تهران ببینیم میبینیم ولی خب اینجا خیلی بیشتره. مهمترین ویژگی میدون حسن آباد و مهمترین ویژگی معماری که داره متقارب بودن این میدونه که خب متاسفانه در گذر ایام یه مقدار دستخوش تغییرات شده و قبل از اینکه این میدون تأسیس شه اینجا یک باغ بزرگ بوده که از اراضی میرزا یوسف آشتیانی بوده. آره، که بعد از گسترش پیدا کردن تهران این منطقه رو به اسم پسرش حسن آباد نامگذاری میکنه. خب بعد از فوت میرزا یوسف آشتیانی این منطقه این زمین‌ها توسط وراث به یکم مختلف تقسیم میشه و فروش میرسه و همزمان با تغییر سلطنت از قاجار به پهلوی یکی از اهداف اصلی رضا شاه پهلوی مدرنیزاسیون تهران بود و ریاست شهرداری اون موقع میاد یه میدون دایره شکل اینجا بنا میکنه. اینجا قبلا 4 راه حسن آباد بوده در واقع و میاد اینجا یه دونه میدان دایره شکل شاید 45 متر احداث میکنه و در سال 1309 به بهره برداری میرسه و با ساخت ساختمان‌های گنبدی پیرامون این میدون به میدون 8 گنبد هم معروف میشه. اینجا ضلع جنوبی میدون حسن آباد هستش که خب بورس سیسمونی هست. این زیرگذری هم که دارید میبینید این باعث کاهش ترافیک میدون حسن آباد تا حد خیلی زیادی از شمال میدون حسن آباد یعنی خیابون حافظ ورودی داره و خروجیش از ضلع جنوبی میدون حسن آباد خیابون وحدت اسلامی هست و باعث شده خیلی ترافیک این میدون کم شه. اینجا هم که تو تصویر دیدید الان ورودی متروی حسن آباده که خب دسترسی رو به اینجا خیلی راحت تر کرده و این رو هم بدونید که همونطور که گفتم ضلع شمالی بورس لوازم اداری و لوازم میز و مبلمان اداریه. اینجا خود دور میدون بورس وسایل چوبی و کانواس و برای کسایی که علاقه به نخ و کانوا بافندگی دارن یه جای فوق‌العاده است که بیان اینجا خرید کنن و هنر دستی خودشون رو به رخ بقیه بکشن. این کانوای رنگی خوشگلی که میبینید 7-8 تا فروشگاه این سمت جنوب غربی میدون وجود داره و اگر اینجا اومدید حتما یه سری به اینا بزنید
این رنگاش واقعا چشم نوازه. اینجا رو این خیابون هم اگه مستقیم بریم پایین به سمت جنوب که همون خیابون وحدت اسلامیه، همونطور که گفتم بورس سیسمونی هست و میتونید بیاید اینجا برای تهیه وسایل و سیسمونی خریداتون رو انجام بدید. شاید از خودتون بپرسید این کاموای خوشگل و رنگی که دارید میبینید قیمتاشون چقدره الان امروز که 12 بهمن 1401 من الان قیمت رو نگاه کردم. هر کلاف کاموا بین 25 تا 45 هزار تومنه که در بالاترین حالت یعنی $1 آمریکاست قیمت هر کدوم از این کاموا. ضلع غربی میدون اینجا فعلا کاموا فروشی ها رو داریم میبینیم، ولی خب ضلع غربی میدون حسن آباد بورس ابزارالات و لوازم خب صنعتیه و انواع و اقسام ابزارالات رو میتونید اینجا پیدا کنید و از یه مته کوچیک بگیر تا دریل و ابزارهای ساختمانی و صنعتی خیلی پیشرفته وجود داره اینجا و بورس اینجور کالا. فعلا این چند تا فروشگاه کاموا فروشی رو ببینید و لذت ببرید. اینجا هم که ضلع غربی میدون حسن آباده و خب خود خیابون امام خمینی هست اینجا و بورس لوازم صنعتی و پر از مغازه‌های ابزارالات پیشرفته و خفن. اگر ابزارالات خواستید تهیه کنید حتما بیاین اینجا سر بزنید و همه جور چیز اینجا میتونید پیدا کنید.